ها دوستا پالی وستایا بودم باز یک موتر یا ما از این مسیر کاکایگو هم هست بریم همراه از نگفتیم. کاکای جان سلام. سلام علیکم محترم. خوب هستی؟ بخیر جوری؟ بخیر خوبیم. تشکر زنده باشی. خدا یک معرفی منی کاکای. ما از کابل آمدم. از کابل آمده؟ بله بله. امروز بسیار خوش آمده. تشکر سلامت باشی. از اون خانه ما در چلبختوی واقعی پشت منبر عمومی. خب پشت منبر عمومی است. ما خانه ما فعلا کابل. چند سال میشه کابله؟ 20 سال. 20 سال میشه. باز هر سال میاد جغری چکر میایی. بله. دیگه ما رو اینجا دومان اینجا دوم که شما خیلی مقصد دارید که پول دور کنه خداوند شما رو آباد کنه کوشش کنی هر کس با اندازه خوب کمک کناره منطقه تا آباد کنه امیر کم نزدیک بگرد ما کوشش کنی که منطقه آباد کنه آره باقی آبادی راستی کاکا